تصویر اول رو نگاه کنین. ما برای اینکه به انگلیسی خودمون رو معرفی کنیم از جمله My name is استفاده میکنیم. کی استفاده میشه؟ زمانی که میخوایم اسم خودمون رو بگیم. مثلا My name is Sarah. اسم من ساراست. My name is Emma. اسم من اماست. My name is David. اسم من دیویده. تصویر دوم رو نگاه کنید. What's your name؟ یعنی اسم شما چیه؟ کی به کار میره؟ زمانی که میخوایم بدونیم اسم طرفمون چیه و یا طرف میخواد اسم ما رو بدونه چیه و از جمله What's your name استفاده میکنه. مثلا طرف از ما میپرسه What's your name و ما در جواب My name is مثلا سارا. اسم من هست سارا یا اسم من ساراست. تصویر سوم رو دقت کنین. Where are you from؟ یعنی اهل کجایی؟ کی به کار میره؟ زمانی که میخوایم بدونیم طرفمون اهل کجاست یا از ما میپرسن اهل کجاییم. برای مثال Where are you from؟ اهل کجایی؟ I am from Iran. من اهل ایرانم. Where are you from؟ اهل کجایی؟ I am from Canada. من اهل کانادام. Where are you from؟ I am from Brazil. من اهل برزیل هستم. تصویر چهارم رو نگاه کنین. Nice to meet you یعنی از آشنایی با شما یا با تو خوشحالم. چه زمانی به کار میره؟ زمانی که ما برای اولین بار کسی رو میبینیم و وقتی که اون خودش رو معرفی کرد این جمله رو به کار میبریم. یا اینکه خودمون رو معرفی کردیم یا طرف میگه Nice to meet you یعنی از آشنایی با شما خوشحال هستم. برای این مثال Nice to meet you علی. از آشنایی با تو خوشحالم علی. Nice to meet you سارا. از آشنایی با تو خوشحالم سارا. Nice to meet you too. من هم از آشنایی با شما خوشحالم. It's nice to meet you. از آشنایی با تو یا با شما خوشحالم. اگر میخوای انگلیسی رو قدم به قدم یاد بگیری همین الان کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن.